قبلا از بی‌ادبی‌هایی که در برخی از جوک‌ها شده ازتون عذرخواهی میکنم. تو شپش با هم بحث میکردن، یا دومی از اولین پرسید که تو کجا ساکنی، کجا زندگی میکنی؟ و میگه والا من تو سیبیل یه آقایی هم. میگه خب چرا اونجا؟ بیا برو تو، شورت خانما هم نرمه هم گرمه. گفت والا قبلا اونجا زندگی میکردم، نمیدونم امروز صبح پا شدم تو سیبیل این آقا هستم. قزنفردش بچه‌شو میزد، بهش میگن آخه چرا این بچه رو میزنی؟ گفت والا این فرده میخواد کارنامه‌شو بگیره، منم که فرده نیستم، میخوام برم شهرستان. تصادف میشه و 2 تا ماشین محکم میخورن به هم. افسره میاد میگه چی شده؟ ترکه با عصبانیت داد میزنه میگه من که خواب بودم نمیدونم، از این الاغ بپرس چجوری رانندگی میکرد. میگن فرق لور با مرغ چیه؟ میگن خب مرغ میشینه و میرینه، ولی لوره تا به یه کاری نرینه نمیشینه. یه روزی ترکه میره ثبت احوال که اسم زنشو که سیما بود عوض کنه. مأموره میپرسه ازش آخه با چی میخوای اسم زنت عوض کنی؟ ترکه میگه ببین آقا من سیمکارم، من برقکارم. این شاگرد لامصبم، هر دفعه که سیما رو لغ میکنه از اینجا داد میزنه که اوستا سیما رو لغ کردم، حالا تو کدوم سوراخ بکنم؟ ترکی میره یخ بخره، میگه یخها چنده؟ یاره میگه 2 تومن. نگاه میکنه میبینه پول نداره، دست میذاره یخ، میگه از این یختر نداریم؟ لوره داشت بچه‌شو نصیحت میکرد، میگه بچه جان یادت باشه که هر کسی به والدین خود احترام بذاره انگار به پدر مادرش احترام گذاشته. ترکیه تو ژاپن راننده تاکسی میشه، هر کی براش دست نگرمی داشت میگفت شوخی نکن دیگه من تو رو الان رسوندم.
قشنگه. آخ میدونم از سبز زار تا شالیزار هنوز قشنگه. میخوام برم دریا کنار هنوز قشنگه. آخ میدونم از سبز زار تا شالیزار هنوز قشنگه. عاشقی جنگل و بوی ساحلم، همسه یار و دیار کرده دلم. عاشقی جنگل و اون نم بارون دلم، هر جا باشم پیش ایرون دلم. عاشقی کویر و صحرا و بیابون دلم، هر جا باشم پیش ایرون دلم. میخوام برم دریا کنار هنوز قشنگه. آخ میدونم از سبز زار تا شالیزار هنوز قشنگه. عاشقی جنگل و بوی ساحلم، همسه یار و دیار کرده دلم. سر رام چشم انتظاره. میدونم اون که دوستم داشت واسه من یه بیقراره. با همون خاطره هامون سر رام چشم انتظاره. میدونم اون که دوستم داشت منو میبینه تو جامش، توی اون جیومش شرابش. من دیوونش رو میبینه تو میخوام برم دریا کنار هنوز قشنگه. آخ میدونم از سبز زار تا شالیزار هنوز قشنگه. عاشقی جنگل و بوی ساحلم، همسه یار و دیار کرده دلم. سر رام چشم انتظاره. میدونم اون که دوستم داشت واسه من یه بیقراره. با همون خاطره هامون سر رام چشم انتظاره. میدونم اون که دوستم داشت منو میبینه تو جامش، توی اون جیومش شرابش. من دیوونش رو میبینه تو دریا کنار هنوز قشنگه. آخ میدونم از سبز زار تا شالیزار هنوز قشنگه. میگن یارو تو خیابون یه نفر میبینه میگه ببخشید من شما رو تو دبی ندیدم. طرف میگه نه آقا من اصلا دبی نبودم. میگه چه عجب منم تا حالا نبودم، اینا حتما دو نفر دیگه بودن. میگن یه زن با کلاسی سانتیمانتال توی اتوبوسی رو میگوزه. قزنفر بلند میشه میگه ببخشید من بودم. خانم خوشش میاد و یواشکی یه $10 میذاره تو کف دستش. قزنفر برمیگرده از خوشحالی فریاد میزنه میگه این خانم تا تهران هرچی گوزید پای من.
که با مسئول آزمایشگاه دعواش میشه، میگه اصلا اون انمو بدین میخوام برم. میگن قزوینی تو اتوبوس نشسته بود و زنش وایساده بود، بهش میگن پاشی بذار زنت بشینه. میگه بابا دیشب شب جمعه بود، نه من کمر ایستادن دارم نه اون کونه نشستن داره. ببخشید. یه نفر اسم فامیلش خیابونی بود، ازش میپرسن که نظرت راجع به ماموران انتظامی شهر چیه؟ میگه تو روحشون ازشون نفرت دارن. میگن آخه چرا؟ میگه آخه اینا هر زن خراب رو تو خیابون میگیرن، میگن این زن خیابونیه. از ترکیه میپرسن آخه تو چطوری شد معتاد شدی؟ میگه والا با بچه‌ها قرار گذاشته بودیم روزای تعطیلی رو تفریح بکشیم که اونم لامصب خوردیم به تعطیلات نوروزی. سیتا قزوینی تو اتاق خوابیده بودن، یکیشون انگشتو میکنه تو پریز برق، همه‌شون میمیرن. از لوره میپرسن تو خدا رو میشناسی؟ لوره میگه وقتی که رفت آمد نباشی از کجا بشناسمش؟
ترکیه میخواست خودکشی کنه، تنابو بسته بود به دور کمرش. رفیقش میاد میگه این دور کمرت چرا اینو بستی؟ گفت میخوام خودکشی کنم. گفت معمولا میندازن دور گردنشون. گاره میدونم انداخته بودم قبلا ولی داشتم خفه میشدم. یه روزی ترکیه میپره توی دریا که قفاسی کنه، همون موقع کوسه میاد جلوش میگه نفهمیدم تو ترکی مگه؟ ترکیه میگه از کجا فهمیدی من ترکیم؟ گفت آخه مرد حساب این کپسول آتش نشانی چرا بستی به پشتت خره؟ یه روزی یه زن شهر جوانی داشتن جلوی بچه کوچیکشون فیلم سکسی نگاه میکردن و میگفتن این بچه هست نمیفهمه. بالاخره بعد از یه چند دقیقه بچه برمیگرده به مامانش میگه مامان اینا دارن چیکار میکنن؟ مادرش میگه هیچی بچه جون دارن شوخی میکنن. یکم دیگه نگاه میکنه و این دفعه رو بر میکنه به باباش میگه که بابا من نفهمیدم اینا چیکار میکنن. باباش گفت خب بچه مگه نفهمیدی مادرت چی گفت؟ اینا دارن شوخی میکنن. این بچه دوباره نگاه کرده بالاخره برگشت گفت نفهمیدم اینا شوخی دارن همدیگه رو میکنن که. میبخشین والا بیادبی شد. یه قزوینیه تو صف نون وایساده بود و یه پسر خوشگلی هم جلوش بود. این صف همینجوری جلو میرفت و ناگهانی شاطره از اون پشت میاد بیرون میگه که نون تموم شد. ملت همه میذارن میرن دنبال کارشون و قزوینی یهو برمیگرده میگه که حالا نون تموم شد که تموم شد سقو چرا به هم میزنی؟ یه روزی پسر زنگ میزنه به دوست دخترش و میگه خونمون درس بخونیم هیچکی خونمون نیست. دختره میگه نه امروز درس دارم. قیامت میشه خدا میگه تمام امام ها و پیغمبران بهشت باید برن بقیه باید برن جهنم. ترکی میره تو صف اماما میگه منم امامم. فرشته های میبرنش پیش خدا میگن این میگه من امامم. خدا میگه اونو ولش کنیم بیاین این لوره رو بگیرین. اومده میگه از جای من پاشو. میگن ترکیه دور ماهیگیریش انداخته روی اسفالت و منتظر بود ماهی بگیره. بهش میگن خره اینجا که ماهی نیست. میگه خب من خره این لوره چی؟ یه ساعت بایستده ازم ماهی بخره. ترکیه تاکسی صدا میکنه میگه آقا ببخشین من و تو مترو چقدر میبری؟ شوفره میگه $10. میگه چمدونم چی؟ میگه اونا رو برات مجانی میبرم.
میگه پس لطف کن چمدونامو ببر، من خودم یه جور میرسونم. نظر من ببوسم این طرف دنیا، رادیو بیا از ایتالیا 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 ایتالیا. خیال کرده آقا به همین مفتی هاست، فکر کرده علکی آدم آسوقاست، میتونه بار کنه مومی اسکناس، با او رو با ادا میاد از ایتالیا. ندیده کشت مرداشم، خشنه من فداش بشم، قربونه اون عدش بشم، وای نگو من دیوونه‌شم. یک نودرس جلف قرشمون و سوزمونی، در به در حلوکت برای نوندونی، کارت خوی زیادی شکم خوردن و مرم، قد شکستن و نومربود، برم نودرس سرخاب مر، برم گنبه میخور. فهم کرماشانی دوستم قصریه، خاطر خواهی بیم ولا تحصیلم نیه، اگر من مردم دینم منت بود، نادیدم آلمان ولا کوله دلت بود. جلف سوزمانی ناقص قرش مال ولا غیرم نزامونی، ناقص قرش مال ولا غیرم نزامونی. کجاست؟ اینجا همین جاست، من اونو میخوامش، اون مثل کیمیاست، همین امروز فردا میاد از ایتالیا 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 ایتالیا. ناقص قرش مول میاد به مهمونی، اینو درست شده عزیز جونونی، خوشتی به سوزمونی میگه بریز